خوش آمدید به قسمت 8. خوشحالیم که بازم با ما هستید و این درس‌ها رو دنبال می‌کنید. در واقع موضوعی که امروز راجبش صحبت خواهیم کرد بازگشت عیسی مسیح و روز داوری. بذاریم که از برادرمون بشنویم. برادر لری با شما هستن که امروز هم شما رو برکت بدن و بتونید باز همونطور که گفتیم بتونید این درس‌ها رو با عزیزان در میون بذارید و حتی یاد بگیریم که چطور بشارت بدیم و چطوری به زبان ساده کلام خداوند رو بیان کنیم. بذاریم بشنویم امروز. Welcome, brother. Good. Again. Good to be here. This is a very exciting subject that we're about to talk about. این یک موضوع بسیار خوشایند و بسیار شادمانی هست که ما می‌خوایم راجبش صحبت کنیم و خوشحالیم برای این. So as you know, we've talked about prophecy that talked about Jesus' birth, his life, his death, and his resurrection. همونطور که گفتیم راجب چطور انبیا نبوت کردن و پیشگویی‌هایی که راجب به زندگی عیسی، راجب مرگ او، راجب رستاخیز او، همه اینا پیشگویی کردن و انجام رسید. And in the beginning of this whole video series, we talked about how this was God's plan even from before the beginnings of the foundations of the earth. و چطور در ویدیوی اول ما صحبت کردیم که این برنامه و نقشه خدا بود حتی قبل از بنا شدن و خلق شدن این جهان. That the entire way that God was going to redeem his creation was through Jesus Christ. Through his coming to this earth, the Word became flesh. He suffered, he died, he gave his life as an ultimate sacrifice. He rose conquering death, and now he holds out this life to us. و همچنین صحبت کردیم که چطور خداوند این برنامه رو میریزه که وقتی گناه در واقع روی خلقت و انسان میاد چطور خدا مسیح رو فرستاد که بیاد این صلح رو در واقع به وجود بیاره و چطور این رابطه رو برگردونه و چطور این بازگشت انجام بشه و بازخرید انجام بشه به وسیله اون قربانی مسیح در واقع کفاره گناهان، قربانی پاک خداوند که برای گناهان ما در واقع داده شد تا ما این نجات رو داشته باشیم. So now we talk about the most prophesied event in all of Scripture. و حالا میخوایم راجع به پیشگویی صحبت کنیم. یکی از پیشگویی هایی که در تمامی کتاب مقدس راجبش صحبت میشه و شواهد داره در واقع. There is more scripture about this one subject, that is Jesus' return and the day of judgment that we all stand in front of the throne of God. و چقدر پیشگویی در کتاب مقدس راجع به روز داوری و بازگشتن و روز داوری و بازگشت عیسی مسیح که همه ما در جلوی اون تخت داوری مسیح خواهیم ایستاد. So not only does the Bible talk about this more than anything else, نه فقط کتاب مقدس راجع به این موضوع خیلی صحبت میکنه، but if you look at the writings of every society that have ever lived on this earth, they talk more about the day of judgment and the final, the last day. و چقدر از گفتگوهای بیرون، چقدر اجتماعات و حرفایی که میشنویم همه یک جورایی معمولاً به این فکرن که بله روزی خواهد اومد که روز داوری خواهد بود. It's what everyone talks about, it's what everyone thinks about, it's what everyone writes about. و چیزی که افراد راجبش فکر میکنن، چیزی که افراد راجبش صحبت میکنن و چیزی موضوعی هست که همه افراد راجب اون مینویسن. When is the sovereign God who created all these things going to put an end to it? When is the last day that will exist on this earth? و چه زمانی خواهد بود که خدای قادر مطلق و خدایی که سلطنت میکنه و حکمران هست کی هست که همه چیز رو به پایان میرسونه و در روز آخر این داوری رو انجام خواهد داد. So there's going to be a day when everything is over and each person who's ever lived is going to stand before the judgment throne of God and give an answer not only for what they've done but what they have believed. و روزی خواهد رسید که تمامی افرادی که بر روی این زمین زندگی کردن در واقع در جلوی تخت خدا حاضر خواهند شد و در آن روز داوری خواهند شد، نه برای کارهاشون و برای همچنین باورشون به چه ایمان داشتن در واقع. And so are you ready for that day? آیا شما حاضر هستید برای اون روز؟ And what do we think we're going to be answering when God asks? و فکر میکنید چه جوابی خواهید داشت وقتی که خدا از شما سوال کنه؟ Well, we talked about this in Mark chapter 8 and verse 29 when Jesus asked this question, who do you say that I am? قبلا راجع به صحبت کردیم در انجیل مرقس باب 8
در واقع وقتی که عیسی مسیح سوال میکنه از شاگردانش، میگه که به نظر شما من چه کسی هستم؟ And over Jesus says that you need to ask, you need to seek, you need to knock. و به طور مرتب میبینیم که مسیح اعلام میکنه که بجویید تا بیابید، بخواید تا به شما داده بشه، سوال کنید تا جواب داده بشه و در واقع در رو بکوبید تا در براتون باز بشه. Because those who seek, they find. چون آنهایی که پیجور باشن، آنهایی که جستجو کنن خداوند و با قلبی فروتن پیدا خواهند. To those who ask, it will be given. با آنهایی که سوال داده شده درخواست کنن به اونها داده خواهد شد. And to those who knock, Jesus says the door is going to be open to you. و آنهایی که در رو بکوبن، مسیح میگه آن در برای شما باز خواهد بود. In the book of Revelation, chapter 3 and verse 20, Jesus says, "Behold, look, I stand at the door of our heart, and I knock, and whoever would open that door, I will come in, and my life will become his life." در کتاب مکاشفه عیسی مسیح اعلام میکنه که من پشت اون در ایستادم و در رو میکوبم. اگر اون در رو باز کنی با شما خواهم بود. And so we started just in the very first page of this Bible in this video series talking about how creation and all things were made through Jesus. Everything's by him and for him. در ویدیو اول درس یکم ما صحبت کردیم که چطور خلقت، درس 1 و 2 چطور خلقت آفریده شد و چطور همه چی ساخته شد. ما گفتیم که به وسیله مسیح بود که همه چیز آفریده شد در واقع. And today we come to the book of Revelation, the last book in this Bible. در آغاز شروع کردیم و امروز اومدیم به کتاب مکاشفه در واقع که آخرین کتاب مقدس است که چه چیز رو به ما میگه. And this entire book is about the prophecy of about what is going to happen on this last day, on this day of judgment. و کتاب مکاشفه کتاب بی‌نظیر و کتابی که نبوت و پیشگویی میکنه که در روز آخر و قیامت چه شکلی خواهد بود. Okay, and so in the very first chapter, Revelation chapter 1, verses 17 and 18. در کتاب مکاشفه آخرین کتاب مقدس باب 1 آیه 17 و 18. Read that for us, brother. Yes. وقتی او را دیدم، یوحنا میگه، مثل مرده پیش پای او افتادم، اما او دست راست خود را بر من گذاشت و گفت نترس، من اول و آخر هستم. من زنده بودم و مردم و اکنون تا به ابد زنده هستم و کلیدهای مرگ و جهان مردگان را در دست دارم. Jesus says, don't be afraid. عیسی مسیح گفت که نترسید. I am the living one. من هستم آن که زنده است. I was dead. من مرده بودم. 3 days dead. 3 روز مرد. But now I am alive and I live forever and ever. ولی الان زنده‌ام و برای همیشه و جاودانی زنده هستم. He says, I am the first, I am the last. و اینجا مسیح اعلام میکنه من اول و آخر هستم. I am the alpha, the omega. همون آلفا یا اومگا یونانی در واقع، یا همون الف و یای ما در واقع. I am the beginning and I am the end. من آغاز و پایان هستم. He existed before time began and he will be the only thing that exists after all time ends. قبل از اینکه زمانی بوده باشه او وجود داشت و حتی زمان و بعد هم تا آخر این زمان او هست و حتی بیرون از زمان هم او هست. And in verse 18 he holds up his hand and he says, look right here, I hold in my hands the keys of death and of Hades. وقتی عیسی مسیح اعلام میکنه میگه نگاه کن به دستای من کلیدهای مرگ و جهان مردگان رو در دست دارم. Hades is a word for the realm of the dead. Not only just death do I have in my hand, I've conquered it, but anything that controls death is now under my authority. و نه اینکه او پیروز شد بر مرگ، بلکه او کلید حالا دنیای مردگان، حتی بر دنیای مردگان هم کنترل دارد. It is only Jesus who has life. فقط عیسی مسیح است که در او زندگی وجود دارد. All other things lead to death. Jesus is the only thing that leads to life. تمام چیزهای دیگر و راههای دیگر شما رو به مرگ میکشونه، اما مسیح شما رو به زندگی میبره. And only Jesus holds the keys. و تنها مسیح است که این کلیدها نزد اوست. I want to remind us of Daniel chapter 7, this prophecy. میخوام دوباره شما رو به یاد اون کتاب دانیال باب 7 آیه 14 بیاندازم در واقع. So we have talked how Jesus 106 times in Matthew, Mark, Luke and John refers to himself as the Son of Man.
قبلا بهتون گفتم که در کتاب متی، مرقس، لوقا و یوحنا 106 بار مسیح کلمه پسر انسان رو به خود داد در واقع. And so in Daniel chapter 7 verse 13, در کتاب دانیال باب 7 آیه 13 در واقع here appears this son of man. دانیال میگه در خواب موجودی رو دیدم که شبیه پسر انسان بود. And how does it say he's coming? و جالب، دانیال چطوری میگه که مثلا اون میاد؟ With the clouds of heaven. که دانیال تقریبا قرنها قبل اینو مینویسه، میگه او بر ابرهای آسمانی میاد. That's important to remember as we look at Revelation. یادتون باشه اینو، چون بعداً به مکاشفه نگاه خواهیم که وقتی میخونیم همینطوره. And so to the son of man is given three things. پس به پسر انسان 3 تا چیز میگه داده شد اینجا: authority, اقتدار، glory, جلال and sovereign power. و قدرت سلطنته. These are divine attributes. Only God himself possesses these three things. بذار اینو بهتون بگم که اینها 3 صفت الهی هست، صفات الهی هست که فقط مخصوص خدا هست، اما مسیح رو به اون. And so when we hear the word authority, what does that mean? وقتی ما میگیم اقتدار یا قدرت، منظورمون چیه؟ All authority. همه قدرت منظورمون. That means that God says what is going to happen and he's going to sit in the seat of judgment. و به این معناست که خدا میگه که چه اتفاقی خواهد افتاد و او بر اون تخت داوری خواهد نشست و میگه که داوری چه شکلی خواهد بود. Only God has the authority to be sovereign and to have this righteous judgment. فقط خدا هست که اقتدار و قدرت یک داوری عادلانه و با عدالت رو خواهد داشت. And so we have this picture in verse 14 of this king sitting on this throne with all authority, all glory and all sovereign power. و در آیه 14 می‌بینیم که صحبت از پادشاهی می‌کنیم با تمامی اقتدار، با تمامی جلال و قدرت سلطنت رون تخت میشینه در واقع و ابدی این پادشاهی. And all nations and peoples of every language, every nation worshipped this son of man. و این نکته مهم در همون آیه 14 اعلام میکنه که نه فقط این قوم نه اون قوم نه که میاد فلان، بلکه اعلام میکنه تمامی اقوام و از تمامی زبانها و تمامی نژادها در واقع او رو خدمت خواهند کرد و در جلوی او خواهند ایستاد. His kingdom, his dominion will never pass away. و در آخر میگه که قدرت او ابدی و سلطنتش بی زوال هست، یعنی پایان نمیپذیره. Heaven and earth will pass away, but his authority, glory and sovereign power will never end. کلام خدا میگه آسمان و زمین زایل خواهد شد، از بین خواهد رفت، اما اقتدار او و جلال او و قدرت او، سلطنت او ابدی هست. And so even people in Jesus' day, they ask him, you are calling yourself son of man, meaning you are God in the flesh. در واقع وقتی که او از این کلمه پسر انسان استفاده میکرد، مردم به اون گفتم یعنی منظورت اینه که خدا در واقع در جسم، میخواستم اون رو سنگسار کنه، اینجوری برداشت میکردن. They asked Jesus, what's the last day and the day of judgment going to be like? آنها از عیسی سوال کردند که روز داوری، روز قیامت چه شکلی خواهد بود. And we know exactly what Jesus said. و ما دقیقاً میدونیم که عیسی مسیح چه جوابی رو میده. Matthew chapter 25. بذاریم با هم کتاب انجیل متی باب 25 رو بیاریم. Jesus directly answers this question. و دقیقاً عیسی مسیح رو جواب میده. Okay? Let's start right here on verse 31 and read through verse 33. از آیه 31 تا 33 انجیل متی باب 25 میخونم. روز داوری. وقتی پسر انسان با جلال خود همراه با همه فرشتگان می آید، بر تخت پادشاهی خود خواهد نشست و تمام ملل روی زمین در حضور او جمع می شوند. آنگاه او مانند شبانی که گوسفندان را از بزها جدا می کند، آدمیان را به 2 گروه تقسیم خواهد کرد. گوسفندان را در دست راست و بزها را در دست چپ خود قرار خواهد داد. Did you hear that? آیا شنیدید این رو؟ When the Son of Man comes in his glory. گفت که وقتی پسر انسان با جلال خود بیاد، with the armies of heaven, the angels with him, میگه با سپاهیان آسمانی، با فرشتگان آسمانی که با او هستن، he is going to sit on his glorious throne. میدونیم کجا میشینه؟ بر روی تخت جلال خودش. Who sits on that throne?
کی رو اون تخت جلال نشسته برای داوری؟ Only God sits on that throne. He says that is going to be me sitting on that throne. مسیح میگه من روی اون تخت جلال خواهم And نشست. every person who has ever walked this planet, from whatever nation, whatever language they spoke, they're going to stand before me and I'm going to separate them out one by one. و عیسی مسیح میگه که تمامی اشخاص و روی این سرزمینی که زندگی کردن از هر جا، هر قومی به دو گروه تقسیم خواهم شد و هر شخص فرد به فرد در جلوی من مسیح میگه حاضر خواهد شد و سوال از او خواهم کرد. Only He has glory, authority, and sovereign power. He sits in the judgment seat. او تنها کسی که اقتدار و جلال و پادشاهی داره و بر اون تخت خواهد نشست. Let's read more about this. بذاریم بیشتر بخونیم راجع به John chapter 5. یوحنا باب 5 بریم با هم نگاه کنیم از 19 به بعد. Again, they're asking Jesus, what's it going to be like on this last day? دوباره عیسی مسیح سوال میکنه به طور مرتب که روز داوری یا روز آخر یا در قیامت چه شکلی خواهد بود. Okay, and so starting in verse 21. بذاریم از آیه 21 بخونیم. Reading through verse 23. تا 23 باب 5 یوحنا 21 تا 23. زیرا همانطور که پدر مردگان را زنده میکند و به آنان حیات میبخشد یا زندگی میبخشد، پسر هم هر که را که بخواهد زنده میکند. پدر بر هیچ کس داوری نمیکند، او تمام داوری را به پسر سپرده است، تا آنکه همه همانطور که پدر را احترام میکنند پسر را نیز احترام نمایند. کسی که به پسر بی‌حرمتی کند به پدر که فرستنده اوست بی‌حرمتی کرده است. Just as God the Father has life in himself and can raise the dead, همانطور که خدای پدر در او حیات هست و میتونه مردگان رو زندگی بده، زنده کنه، حیات بده، in the exact same way Jesus has life in himself and he gives it to those whom he pleases, those who ask, those who seek, those who knock. و عیسی مسیح هم اعلام میکنه دقیقاً به همون شکل پسر که مسیح هست در خودش حیات داره، زندگی داره و او از کسی که خوشنود باشه، کسی که اون رو دنبال کرده باشه، در واقع به هر کس که بخواهد این حیات رو میده. And this is what many people don't realize. ولی خیلی از افراد هستن که متاسفانه درک نمیکنن. Everyone knows they're going to stand before this throne of judgment. همه اونها میدونن که روزی تختی خواهد بود و در جلوی این تخت داوری خواهند ایستاد. Who's sitting on that throne? فکر میکنید کی روی این تخت نشسته؟ God. خدا. Who do you think Jesus is? فکر میکنید عیسی مسیح کیست؟ He is God. خدا هست. In the flesh. The Father judges no one. This is going to be you and Jesus looking eye to eye and answering a question. Who do you say that he is? خدای مجسم اونجا نشسته و عیسی مسیح میگه که پدر کسی رو داوری نمیکنه بلکه تمامی داوری به پسر سپرده شده و اونجا جایی خواهد بود که شما چشم به چشم عیسی مسیح خواهید ایستاد. It goes on. Let's read verses 24 through 27. بذاریم از 24 تا 27 بخونیم. یقین بدانید هر که سخنان مرا بشنود و به فرستنده من ایمان آورد حیات جاودانی دارد و هرگز محکوم نخواهد شد، بلکه از مرگ گذشته و به حیات رسیده است. یقین بدانید که زمانی خواهد آمد و در واقع آن زمان شروع شده است که مردگان صدای پسر خدا را خواهند شنید و هر که بشنود زنده خواهد شد. زیرا همانطور که پدر منشأ حیات هست به پسر هم این قدرت را بخشیده است تا منشأ حیات شود و به او اختیار داده است که داوری نماید، زیرا پسر انسان است. This is Jesus telling exactly what is going to happen on that judgment day. این عیسی مسیح است که دقیقاً میگه که در روز داوری چطور خواهد بود. Those who listen and believe in him will not stand in judgment. They will have life because they've crossed from death over to life.
Jesus' life. مسیح میگه کسانی که به من ایمان آوردن در جلوی اون تخت داوری ظاهر نخواهند شد، بلکه آنها از مرگ گذشته بلکه به حیات جاودانی خواهند رسید. And so the Father has life, the Son has life, and he offers that life to us. و میگه پدر همونطور که منشأ حیات، پسر هم این حیات رو داره و این حیات رو برای ما هم مهیا کرده که بتونیم این حیات رو دریافت کنیم. In verse 27, و آیه 27 میگه he has authority to judge because he is the Son of Man. میگه او اقتدار و اختیار داره که داوری کنه. میگه چون او پسر انسان است. باز این کلمه Here we are right back at this Daniel 7 prophecy. دوباره برمیگردیم همون دانیال باب 7 که بسیار مهم از آیه 13 به بعد. 106 times Jesus says, "This is who I am." شاید فکر کنین کلمه مهم نباشه، اما 106 بار مسیح این کلمه رو گفت. خیلی مهم است. So what's it look like when Jesus returns? وقتی که عیسی مسیح بازگرده چه شکلی خواهد بود؟ Let's go to the book of Revelation again, this time chapter 19. بریم با هم کتاب مکاشفه دوباره باز کنیم. این بار به باب 19 نگاهی بیاندازیم، به فصل 19. This is the gospel or the writer John who wrote the Gospel of John. و این در واقع مکاشفه بخشی است که یوحنای رسول می نویسه. And he says, I saw heaven standing open, and there before me was a rider on a white horse. باب 19 آیه 11 میگه ظهور پادشاه شاهان. آنگاه آسمان را گشوده دیدم، اسب سفیدی در آنجا بود که نام سوارش امین و راست بود. And let's just read this. بذاریم این رو بخونیم. 11 through 16. از 11 تا 16 میخونم. آنگاه آسمان را گشوده دیدم، اسب سفیدی در آنجا بود که نام سوارش امین و راست بود. او با عدالت داوری و جنگ می کند. چشمانش مانند شعله آتش بود، نیم تاجهای بسیار بر سر داشت و نامی بر او نوشته بود که هیچ کس جز خودش نمی توانست آن را بفهمد. او ردای آغشته به خون بر تن داشت و به کلمه خدا مسما بود. لشکریان آسمان که سوار بر اسب‌های سفید و ملبس به لباس‌های کتان پاک و درخشان بودند به دنبال او می‌رفتند. از دهانش شمشیر تیزی بیرون آمد تا با آن ملت‌ها را بزند. او با عصای آهنین بر آنها حکومت خواهد کرد و شراب خشم و غضب خدای قادر مطلق را در چرخشت خواهد فشرد. بر ردا و ران او عنوان شاه شاهان و خداوند خداوندان نوشته شده بود یا مرقوم شده بود. آنگاه فرشته ای را در آفتاب ایستاده دیدم که با صدای بلند به همه پرندگانی که در میان آسمان به حال پرواز بودند میگفت بیایید و برای ضیافت بزرگ خدا جمع شوید. Until 17? Just 16, yeah. Okay. King of kings and Lord of lords. شاه شاهان و خداوند خداوندان. Here is the Son of Man, the Word of God. او پسر انسان و کلام خداست. Coming on the clouds of heaven. و اعلام میکنه که بر ابرهای آسمانی همونطور که گفته شد در عهد عتیق اونطور میاد. On a white horse. و میگه اسب سفید، بر اسب سفید. This is very intentional. و این اسب سفید بهش توجه کنید. You see, when a king comes out to meet another king, like if Javad is a king of a kingdom and I am, and I don't want to fight with him, I would ride out on a donkey, not a white horse. در زمان قدیم وقتی پادشاهان میخواستن، مثلا فرض کنید من و جواد پادشاه هستن، وقتی از دور همدیگر رو میبینیم، اگر که با الاغ میومدیم نشون این بود که من با صلح میام و جنگی نیست در واقع. And he would tell by me simply riding a donkey that I was coming in peace. وقتی که اگر من سوار بر الاغ بودم و جواد این رو میدید که پادشاه جای دیگه بود، او میدونست که من با صلح و سلامتی دارم میام و هدفم جنگ نیست. But if I show up on a white stallion, on a white horse, it means I'm coming in war. I'm coming as a conquering king. ولی اگر با اسب سفید می اومدم، در واقع به عنوان یک پادشاه و یک پادشاهی که اومدم برای جنگ در واقع دارم میام. We talked about this Passion Week of Christ. و ما در مورد هفته رنج‌های عیسی مسیح صحبت کردیم. What was he riding when he came to be crucified? یادتونه وقتی که عیسی وارد اورشلیم بود در اون هفته سوار بر چی بود؟ He was riding on a donkey. در اون روز سوار الاغ بود. He came in peace.
و او بر صلح و فروتنی اومد که در عهد عتیق هم نوشته بود. He came as a lamb being led to slaughter. و به عنوان بره پاک خدا که آمده بود که برای ما قربانی But بشه. on the last day, اما اینو بهتون میگم، he comes on a white horse, the conquering King of kings and Lord of lords. او در روز داوری و روز آخر با اسب سفید خواهد به عنوان شاه شاهان و خداوند خداوندان برای پیروزی. Every eye will see him. همه چشما او رو He خواهند. will sit on his glorious throne and gather all people before him. او بر تخت جلال داوری خود خواهد نشست و تمامی مردم در اونجا جمع خواهند شد در جلوی تخت او. And he alone will judge و او تنها داوری خواهد because he sits in the seat of judgment, چون او بر تخت داوری نشسته the است، seat of authority. بر تخت اقتدار. And he says, "Come to me. و اون گفت بیایید نزد من، I hold the keys of death in the realm of the dead. من کلید مردگان و دنیای مردگان رو دارم. If you believe in me, you will never die, اگر که شما به من باور داشته باشید، گفت شما نخواهید مرد و هلاک but نخواهید you will have everlasting life." بلکه حیات جاودان رو خواهید یافت. Are you ready to stand before the throne of God? آیا حاضر هستید که در جلوی تخت داوری خدا بایستید؟ Because this day is coming. به خاطر که این روز خواهد اومد. Every prophecy written about Jesus has come to pass. همه اون پیشگویی هایی که انبیا نوشته بودن راجع به عیسی مسیح در واقع انجام شده و خیلی هاشم هست که در روز داوری هست. This has not happened yet. تمام اونها انجام شد اما هنوز پیشگویی داوری انجام نشده و And what that means is that you and I today sit in judgment over what this says. آن چیزی که ما امروز داریم میشنویم و انجام میدیم روزیه که ما خواهیم نشست و داوری خواهم کرد که این کلام آیا حقیقت هست یا نه. Right now you have the ability to choose to believe this or reject it. همین الان شما این توانایی رو دارید و میتونید باید انتخاب کنید یا میتونید انتخاب کنید که آیا کلام رو رد کنید و باور داشته باشید. But when Jesus comes back, اما زمانی که عیسی بازگرده you won't be sitting in that seat of judgment any longer. و شما بر اون تخت در جلوی تخت نخواهید بود اگر که اون رو قبول کرده باشید. Jesus will be. و ببخشید و شما بر اون تخت نخواهید نشست بلکه مسیح بر تخت داوری خواهد. Every knee will bow and every tongue will confess that Jesus is Lord. و کلام خدا میگه در فیلیپیان 2:11 تمامی زانوها خم خواهد شد و تمامی زبانها اون روز اعتراف میکنن که مسیح خداوند هست. 1 John chapter 4 and verse 2. در اول یوحنا باب 4 آیه 2 در واقع tells us to test the spirits. به ما میگه که در واقع هر روحی رو آزمایش کنید. Because there's a lot of spirits out there but not all of them come from God. چون که روح‌های زیادی وجود دارن اما همه روح‌ها اون روح خداوند نیستن. And John says this is how you tell. و یوحنا میگه از این طریق میتونید اونها رو بشناسید. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ came in the flesh is from God. هر جسمی، هر شخصی یا هر روحی که اقرار کنه که عیسی مسیح در واقع جسم شد و بر روی این زمین اومد، and that every spirit that does not acknowledge Jesus Christ as God in the flesh is not from God. میگه اون روح در واقع از خداست ولی روحی که یا شخصی که جسم شدن عیسی مسیح رو رد کنه اون روح از خدا نیست. And so Mark 8 and verse 29 Jesus asked this question. مرقس باب 8 آیه 29 28 مسیح این سوال رو میکنه. Who do you say that I am? شما به نظر شما من چه کسی هستم؟ Are you ready to answer that question? آیا حاضرید که این سوال رو جواب بدید؟ Thank you, brother. خداوند به شما برکت بده و در ویدیوی بعدی در واقع ویدیو نهایی ما و نتیجه‌گیری نهایی ما لطفاً نگاه کنید در ویدیو 9. خداوند به شما فیض و برکت